امشب در 24 تقابل تهران و واشنگتن در فاز تازه. رئیس جمهوری آمریکا میگه حملات نظامی به ایران اجتناب ناپذیر بود. ونس از فشار اقتصادی به عنوان موثرترین ابزار میگه. آقای ونس دقایقی پیش اعلام کرد که در این فاز تازه اعمال تحریم بهترین روش خواهد بود. من سمیرا قرایی از کاخ سفید با آخرین خبرها با شما خواهم بود. نگرانی در بالاترین سطوح جمهوری اسلامی از ادامه فشار اقتصادی و افزایش مشکلات معیشتی. پزشکیان میگه بهتر جنگ همین امروز تموم بشه. قالیباف هشدار داده با مردم گرسنه نمیشه دوام آورد. و پیامدهای محاصره دریایی بر شریان نفتی جمهوری اسلامی. کاهش بارگیری نفت ایران در ماه جاری به تنها 287,000 بشکه. خریداران چینی به سراغ برزیل و عراق رفتند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا با اشاره به حملات اخیر آمریکا به مواضع حکومت ایران میگه او انتخاب دیگری نداشته و اگر لازم بود 100 بار دیگه هم همین کار رو میکرد. در همین حال جی ونس معاون ترامپ میگه واشنگتن وارد مرحله‌ای تازه شده که در اون فشار اقتصادی مؤثرترین ابزار برای رسیدن به اهداف آمریکاست. ونس گفته این فشار ادامه پیدا میکنه تا جمهوری اسلامی نتونه توان هسته‌ایش رو دوباره بازسازی کنه. این در شرایطیه که وزیر خارجه ایران ساعتی پیش در واکنش به اعلام دونالد ترامپ درباره آغاز عملیات اقتصادی شدید علیه تهران تاکید کرد که این اقدام مثل سیاست‌های پیشین آمریکا محکوم به شکسته. همکارم سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، به نظر میرسه که واقعا هم وارد فاز جدیدی شدیم با این فشارهای حداکثری و تحریم جدید آمریکا. تازه جزئیات تحریم‌های آقای بسنت به طور کامل هم اعلام نشده. نه نشده. روز دوشنبه قرار هست که کنفرانس خبری برگزار بکنه و اون خطوط کلی رو ترسیم بکنه. آقای ترامپ اون نوشته که در تروث سوشال منتشر کرد که الان حجت اون نوشته است، یعنی اون تنها چیزی است که در رابطه با ابعاد این فشارهای تازه ما در اختیار داریم. به فرودگاه‌ها اشاره کرده، خطوط هوایی اشاره کرده، به همه کشورهایی که کمک میکنن جمهوری اسلامی پول نقد به دستش برسه، شرکت‌های سوری، شرکت‌های پوششی. اینها میگه خودتون میدونید که چه کسانی هستید و همه اینها داره اخطار میده که به جمهوری اسلامی کمک نکنند و در کنار ایالات متحده بایستند برای اینکه تهدید جمهوری اسلامی رو باش مقابله بکنند و نابودش بکنند. اینها یک فاز تازه است. آقای ونس هم این گونه توصیفش کرده. ما دیگه در این 2 هفته اخیر فردا دقیقاً بعد از اون روزی که آقای ترامپ با اکسیوس یک گفتگوی را انجام داد راجع به این استراتژی تازه داریم صحبت میکنیم. بیشتر داره شکل میگیره سر و شکلش، هرچند که هنوز به تمامی عیان نشده ولی داره روشن‌تر میشه. آقای ونس میگه که یک رقص خیلی شکننده و ظریف هست این تحریم هایی که وضع کردن، این جایی که الان به لحاظ اقتصادی با جمهوری اسلامی ایستادن و مدعی است که در چند هفته گذشته فشاری که جمهوری اسلامی تحمل کرده به لحاظ اقتصادی بیشتر بوده تا فشاری که آمریکا داره تحمل میکنه. این بحثی است که اینجا در رسانه‌های آمریکا بسیار مطرحه. وقتی ما رفتیم سمت این فشارهای اقتصادی، خیلی ها اینجا تحلیلگران زیر سوال بردن و میبرند اینکه جمهوری اسلامی تحمل فشارش بسیار بالاست، چیزی است که عادت کرده در این سالها، ولی برای ایالات متحده این گونه نیست. انتخابات میان دوره‌ای رو دارن. اینها اینجا بسیار راجبش داره صحبت میشه و تلاش ایالات متحده برای باز کردن تنگه هرمز یا عبور دادن هرچه بیشتر نفت نشون دهنده این است که سعی میکنند که این در رو اینجا در ایالات متحده کمتر بکنن، درد اقتصادی رو، و بتونن انتخابات رو هم ازش بیرون بیان. آقای ونس معتقده که این بهترین کاریه که دارن الان انجام میدن، ولی خب تحلیلگران دیگر مثل یک دریا سالار بازنشسته امروز با CNN صحبت کرده و میگه که این دیگه بهترین ابزاریه که آمریکا در این جعبه ابزار فاجعه آمیزش داره. یعنی بین تمامی انتخاب هایی که داره، بین بدترین ها این
این حالا یک انتخاب بدی هست که آقای ترامپ به سمتش رفته. در دقایق گذشته هم آقای ترامپ چندین نوشته رو در تروث سوشال بازنشر کرده. نکته تازه‌ای نیست که خودش نگارش کرده باشه، مقالاتی رو بازنشر کرده، از جمله تاکید دوباره است بر کنترل تنگه هرمز که آقای ترامپ مدت هاست این رو داره تکرار میکنه. تردد اونجا در جریان هست و کنترل هم به دست ایالات متحده است. بالا و پایین بسیار زیادی داشته این بحث. امروز رویترز داره میگه که صادرات نفت جمهوری اسلامی به چین بسیار اندک شده، کاهش بسیار زیادی رو نشون داده. برخی میگن که داره جمهوری اسلامی به مسیرهای شمالی فکر میکنه که از طریق شمال ایران بتونه راههایی رو پیدا بکنه، حالا با کمک روسیه نفت خودش رو از اون طریق بتونه منتقل بکنه. میدونیم این محاصره دریایی تأثیر زیادی داشته. مشخصا در دوره اول قبل از امضای یادداشت تفاهم چنین اتفاقی افتاد، این تأثیرها رو شنیدیم. حالا اگر بخوایم صحبت‌های پزشکیان رو هم این وسط بهش اتکا بکنیم، گویای این هست که فشار اقتصادی داره وارد میشه. حتی صحبت‌های قالیباف رو، این بحث تنگه هرمز برای ایالات متحده قبل از اینکه آقای ترامپ بیاد بشینه و بگه من اصلا دیگه نمیخوام با جمهوری اسلامی صحبت بکنم، این هم یک چیزی است که در یک هفته گذشته اتفاق افتاده. پیش از این مسئله آمریکا بود که جمهوری اسلامی و عمان بتونن یک ترتیبی پیدا بکنن و بحث تنگه هرمز رو سر و سامان بدن. اون به نتیجه نرسید و ایالات متحده میگه حالا تحت هر شرایطی من فعلا نمیخوام با جمهوری اسلامی صحبت بکنم. امروز عباس عراقچی باز به سراغ عمانی ها رفته، به بدر بوسعیدی همتای عمانی خودش زنگ زده و بحث از سرگیری مذاکرات مجددا بین جمهوری اسلامی و عمان برقراره. ولی دیوار هاشا بلند آقای عراقچی معتقده که هر آنچه که ایالات متحده داره انجام میده به ثمر نخواهد رسید، کما اینکه در این دهه‌ها به ثمر نرسیده. روی کارزار اقتصادی جمهوری اسلامی مانور زیادی داره میده راجع به تحریم هایی که در دولت اوباما پیش از انعقاد برجام وضع شد. آقای عراقچی به اون ارجاع داده، میگه اگر اون موقع کار کرد الانم کار میکنه. میگه اینکه شما میگفتید تصمیم بی قید و شرط بشید، اگر اون موقع شدیم الانم میشیم. در دوره اول ترامپ به ما گفتید که فشار حداکثری رو میخوایم کارزارش رو آغاز بکنیم، اگر اون به ثمر رسید الانم به ثمر میرسه. و جمهوری اسلامی معتقده که ایالات متحده با این ادامه محاصره و توأم کردنش با انواع و اقسام تحریم ها و تهدید کشورهای دیگه مبنی بر همکاری با آمریکا به جایی نخواهد رسید. این نقطه است که جمهوری اسلامی روش ایستاده. ممنونم از تو سمیرا قرایی در کاخ سفید. همزمان در تهران با اعلام جنگ اقتصادی بی سابقه آمریکا علیه جمهوری اسلامی، مسعود پزشکیان از تشدید مشکلات مالی دولت خبر داده و گفته بهتر جنگ همین امروز تموم بشه. پزشکیان از کمبود منابع برای حمایت از کارگران، بازنشستگان و کارمندان گفته. همزمان محمد باقر قالیباف هم هشدار داده حتی با قدرت نظامی اگر مردم گرسنه باشند و رشد اقتصادی و تولید وجود نداشته باشه، کشور دوام نمیاره. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو، و شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو با ماست. آقای برزگر، آنچه که آقای قالیباف داره میگه همون چیزی است که عملاً دولت آقای ترامپ داره میگه که زیر فشار اقتصادی جمهوری اسلامی دوام نمیاره. بله، با سلام شما آقای فرزاد گرامی، آقای دکتر خلدی عزیز و بینندگان محترم شما. ببینید، به هر حال مسئله این هستش که اقدامات نظامی به هر حال با ابعاد و جوانبی همراه بود که فشار رو بر دولت آمریکا افزایش داد، از جمله از طرف کشورهای منطقه، به دلیل اینکه جمهوری اسلامی تأسیسات زیرساختی این کشورها رو عملاً هدف قرار داده بود. بنابراین بعد از توقفی که ایجاد شد با وساطت این کشورها یا درخواست اونها از آمریکا و همینطور به هر حال مباحثی که مرتبط بود با مسائل لوجستیکی و مهماتی که مصرف شده بود در این مدت در نیروهای نظامی آمریکا، عملاً این تغییر جهت صورت گرفته. پیش از این هم برخی از رسانه‌ها دولت ترامپ رو تشویق کرده بودند، از جمله مثلا هفته گذشته شورای سردبیری واشنگتن پست گفته بود که در واقع راه درست‌تر این هستش که از درگیری نظامی اجتناب بشه اما جمهوری اسلامی مهار بشه، یعنی تمرکز بیشتری بر فشارهای اقتصادی
در واقع گذاشته بشه. این عملا اتفاقی است که افتاده با صحبت‌هایی که ترامپ مطرح کرده، بسنت مطرح کرده و قرار هست که جزئیات اونها در روز دوشنبه هم اعلام بشه. چون این وضعیتی برای جمهوری اسلامی بسیار دشوار خواهد بود، یعنی تداوم محاصره دریایی، آزاد نشدن دارایی‌های مسدود شده و یا رفع تحریم‌های نفتی و فرآورده‌های پتروشیمی، آن چیزهایی که در واقع در یادداشت تفاهم اسلام آباد بر آنها تاکید شده بود، خب میتونست راه گریزی برای جمهوری اسلامی ایجاد بکنه. تداوم این وضعیت مسلماً برای جمهوری اسلامی بسیار دشوارتر خواهد بود و این احتمال رو هم افزایش داده، چیزی که حتی خود ترامپ هم گفته که میتونه به این در واقع اقدامات تهاجمی جمهوری اسلامی منجر بشه و این هم امر ناپیدا و ناگفته‌ای نیست. مقام‌های جمهوری اسلامی در روزهای گذشته خیلی روشن و صریح صحبت از این کردند که اگر این وضعیت تداوم پیدا بکنه وارد فاز تهاجمی خواهند شد، یعنی دست به عملیات نظامی گسترده خواهند زد. البته توانایی این که تا چند از این توانایی چنین کاری رو دارند و برای چه مدتی و واکنش ها بعد از این وقفه در درگیری های نظامی چگونه خواهد بود، مسائلی است که باعث شده جمهوری اسلامی با احتیاط برخورد بکنه. ضمن اینکه اختلافات درونی در جمهوری اسلامی هم مطرح هست، به ویژه در غیبت مجتبی خامنه‌ای. خب بعد از انتصابی که یعنی انتصاب‌هایی که به اسم مجتبی خامنه‌ای انجام گرفت و مهمترین اونها در واقع انتصاب محسن رضایی مشاور نظامی مجتبی خامنه‌ای به عنوان دبیر شورای عالی امنیت ملی بود، این تلقی و رویکرد عموما شکل گرفت که جمهوری اسلامی هم در عرصه داخلی بیشتر داره سرمایه‌گذاری میکنه یا تاکید میکنه بر سرکوب مردم و مطالبات اونها و در عرصه خارجی هم بر درگیری نظامی. بنابراین در مقابل بعد از این اقدام می‌بینیم که یک حرکت هماهنگی در جناح رقیب به نوعی، البته به صورت بسیار محتاطانه، مشروط و با تکرار شعارها و رجزخوانی‌های رایج در جمهوری اسلامی، صحبت‌هایی رو مثلا از محمد خاتمی شنیدیم که یادداشت تفاهم رو یک یادداشت بی‌نظیر قلمداد کرد. گفت تا حالا هیچ رئیس جمهوری در آمریکا بعد از جنگ جهانی دوم به طرف مقابل چنین امتیازهایی نداده. حرفای قالیباف بود که اشاره کردید و حرفای امروز پزشکیان که به روشنی دارن صحبت از اون میکنند که تداوم این وضعیت به ویژه باعث بروز اعتراضات سراسری گسترده خواهد شد. این نگرانی بسیار بسیار جدی هست در جمهوری اسلامی با افزایش لجام‌گسیخته قیمت‌ها و وضعیتی که در داخل کشور وجود داره. امروز حتی خود مقامات مثلا قالیباف از اعتراض و قیام گرسنگان صحبت می‌کنند، نه فقط کسانی که دیگه مطالبات معیشتی اونها برآورده نمیشه، بلکه رسما بحث از گرسنگی یا به تعبیر دیگر قحطی است که پیامد تداوم محاصره دریایی خواهد بود. بنابراین اونها در چنین شرایطی تصور میکنند که برگ برنده چندانی در اختیار جمهوری اسلامی نخواهد بود، به ویژه اینکه گزارش‌هایی هم که منتشر شده از کاهش کنترل یا در واقع اقدامات ایذایی جمهوری اسلامی در تنگه هرمز حکایت میکنه. به هر حال میزانی از نفت از تنگه هرمز عبور میکنه، راههای جایگزین به سرعت دارن طراحی میشن و اینها همه قدرت جمهوری اسلامی رو در منطقه و قدرت چانه‌زنی جمهوری اسلامی رو کاهش میده. کسانی مثل پزشکیان صحبت از این میکنن یا دیدگاهشون برخلاف کسانی مثل محسن رضایی یا فرماندهان سپاه این هستش که در این شرایط باید با حداقل امتیازات کنار اومد و اجازه نداد که وضعیت وخیم‌تر از اینی که هست بشه. در مقابل البته فرماندهان سپاه فکر میکنند که با تکیه بر تهدیدهای نظامی امتیاز بیشتری خواهند گرفت. به هر حال این مجادله در بین خود مقام‌های جمهوری اسلامی وجود داره، ضمن اینکه آمریکا هم رویکردی رو که اتخاذ کرده به نظر میرسه که تاثیرات بسیار جدی بر وضعیت در داخل ایران باقی خواهد گذاشت. آقای خلی، در زمینه نظامی هم دولت آمریکا مدعی است که توان ایران رو به شدت محدود کرده، ولی خب برای یک شهروند عادی راه
چندان مساعدی برای ارزیابیش وجود نداره. ما نمیدونیم مثلا در انبارهای جمهوری اسلامی چقدر موشک و پهپاد دقیقاً هست چون مخفی است، اما اقتصاد بسیار عیانه، سفره مردم رو به راحتی میشه دید و خود اونها با پوست و جانشون لمس میکنن. آیا به نظرتون اون اتفاقی که در جبهه جنگ آمریکا نتونست بهش دست پیدا بکنه با این فشار اقتصادی میتونه؟ خدمتتون درود می‌فرستم جناب فرهزاد گرامی و خدمت جناب برزگر و مردم دلاور ایران. جسارت بنده رو ببخشید، البته پرسشی که شما مطرح میکنید دقیقاً در چارچوب پرسشی هستش که الان واقعا فضای اظهار نظرهای کارشناسی ازش پر شده. یعنی دقیقاً این رو میگویند که چون ایالات متحده آمریکا اون اراده نظامی رو به طور کامل به اجرا در نیاورد، به خصوص از هفته سوم جنگ 40 روزه رفت به دنبال گزینه مذاکره و بعد وقتی که لاریجانی نشد، حالا آیا به ضرب سربازان گمنام حضرت موسی یا به ضرب نیروهای آمریکایی یا هر دوشون، لاریجانی به هلاکت رسید و از میان رفت. این رو تعبیر میکنن بسیاری از همکاران ما، توی واشنگتن پست هم صحبتش شده، نیویورک تایمز، حتی وال استریت جورنال، که آمریکا نتونست یا آمریکا دچار بنبست شده. من خیلی با این تفسیر موافق نیستم. موضوع این هستش که ایالات متحده آمریکا از یک بازدارندگی تاکتیکی اتمی برخوردار هست که کشوری مثل چین اگر قرار باشه که آمریکا، و الان داریم اینو میبینیم، ناو هواپیمابر جورج واشنگتن رو آورده به منطقه خلیج فارس. چرا؟ برای اینکه اون بازدارندگی اتمی وجود داره، برای اینکه زیردریایی‌های اتمی وجود داره. چرا ایالات متحده آمریکا حاضر نیست اون اراده سیاسی رو در شکل اراده نظامی به عمل برسونه و باعث شده که همه مایی که کارمونی هست از کلمه نتوانستن استفاده بکنیم به جای کلمه نخواستن؟ به خاطر اینکه به همون اندازه‌ای که ما نمیدونیم توی اون 30 تا شهر موشکی که جمهوری اسلامی داره چند اندازه موشک هست، ما نمیدونیم در مغز دونالد ترامپ دقیقاً چه چیزی میگذره. بعضی از همکاران من که پست استادی دارن در منطقه واشنگتن دی سی اوائل صحبت از جام جهانی و اینجور مسائل میکردن، برای اینه که دونالد ترامپ نمیخواد این کار رو بکنه. عده دیگه صحبت از این میکردن که نه، جدی ونس و دور دستش قوی شدن. بعد دوباره صحبت از گمانی زنی هایی شد درباره این که مسئله انتخابات میان دوره‌ای هست. به نظر میرسه که همه اینها و هیچ کدوم از اینها لزوماً معادله این نیست که برای دونالد ترامپ در واقع اون اولویت رو هرگز کسب کرده باشه، برای اینکه این عامل یا اون عامل باعث شده باشه که الان یا در گذشته یا در میان مدت یا در کوتاه مدت دست به چه عملیات نظامی و به چه اندازه‌ای بزنه. من فکر میکنم که اون چیزی که از هفته سوم دونالد ترامپ به دنبالش رفت این بود که، این امید بود که، و اینجا برمیگردیم به صحبت‌های جناب برزگر، که یک مجادله‌ای در میان دار و دسته حاکم بر جمهوری اسلامی اتفاق بیفته که نهایتاً یک کدومشون بیان بالا و او بدونه که دقیقاً با چه کسی در طرفه. اگر با کسی طرفی که باهاش میتونه به یک دیلی برسه، با اونها به یک دیلی برسه که در مورد تفاهم نامه این تلاش شد و بعد به نظر من مشخص شد که دار و دسته وحیدی هستن که حاکمان واقعی کشور هستن، ولی به هر دلیلی که دونالد ترامپ الان توی مغزش میگذره تصمیم نداره که اون توان نظامی رو که به تدریج داره نشون میده که میتونه به اجرا در بیاره و این رو با اتکای بیشترش به بازدارندگی هسته‌ای در منطقه دریای جنوبی چین داره نشون میده، با آوردن البته ناو هواپیمابر جورج واشنگتن به منطقه خلیج فارس داره به منصه ظهور میگذاره. اما به نظر من میرسه که دونالد ترامپ میخواستش که کارت تنگه هرمز به طور کامل ورشکستگیش نشون داده بشه و سوخته بشه. و شما یکی از معدود افرادی بودید که این پرسش رو اولین بار در همین برنامه 24 مطرح کردید جناب فرهزاد. حتی
افرادی مثل جیک تپر در CNN یا اندرسون کوپر، کسایی که به اصطلاح منتقدان سنتی ترامپ هستن، این رو مطرح نکردن. توی برنامه‌های NBC و CBS هم به این شکل مطرح نشد. علتش چی هست؟ علتش این هستش که بقیده من فضا به شدت فضای ضد ترامپ هست، به خاطر اینکه ترامپ ادعای قاطعیت کرد و اون قاطعیت رو نهایتا از خودش نشون نداد و اون وقت این شک به وجود اومد که خب پس تنگه هرمز داره قوی میشه، در صورتی که همه ما میدونستیم و این در بحث‌های مختلف توی برنامه شما هم مطرح شد که تنگه هرمز دور زده خواهد شد. الان جمهوری اسلامی آخرین کشوری شده که داره به این فکر میفته که چجوری تنگه هرمز رو دور بزنه، تنگه هرمزی که خودش میخواست به عنوان یک کارت ازش استفاده بکنه. بقیده من این نشون دهنده این هستش که تا چه اندازه این بازیگر یک بازیگر نابخرد هست و خیال میکردش که میتونه این نابخردی رو، یعنی ایالات متحده آمریکا رو دوچار اعمال نابخردانه بکنه و برای اولین بار از جنگ اوکراین به این طرف با توجه به مسائلی که در تنگه هرمز اتفاق افتاد و به خاطر مسائلی که در اوکراین داره اتفاق میفته، مسائلی که در 7 اکتبر به این طرف اتفاق افتاد بین حماس و اسرائیل و البته اقداماتی که داره علیه حزب الله انجام میشه، ناگهان داریم ما میبینیم که به تدریج یک جبهه متحدی که واقعا از نظر اقتصادی به جمهوری اسلامی فشار بیاره، بره توی دارک وب، مسئله رمز ارزها رو ببنده و بره دنبال پولهای نقد و نهایتاً برادر امیر ابوظبی رئیس امارات اون قدرتی رو که این همه واشنگتن پست و نیویورک تایمز ادعا می‌کردن داره، او هم دیگه اون قدرت رو نداره. حالا کاری نداریم با این شایعاتی که چه اتفاقی افتاد، آیا هواپیماهایی از امارات رفتن شمش طلا بردن یا نبردن. امارات هم به این قضیه پیوسته و به نظر من حلقه محاصره عملاً داره بسته میشه علیه جمهوری اسلامی ولی بیمایه فتیر شرط لازم و کافی هست حلقه محاصره اقتصادی. اگر پاکستان و عراق کماکان سعی بکنن که اون کاری رو که جمهوری اسلامی و سوریه کردن توی 12 سالی که صدام حسین از کویت بیرون رونده شده بود و عراق تحت تحریم‌های شدید بود، اگر پاکستان و عراق سعی بکنن همون کاری رو که جمهوری اسلامی و سوریه کردن در مورد عراق صدام حسین انجام بدن، به نظر من تبعات بسیار وحشتناکی بر سرشون خواهد آورد دونالد ترامپ و این به نظر من میرسه که در واقع آخرین مرحله است و جمهوری اسلامی سعی خواهد کرد بر اساس همون گفته واشنگتن پست یه اکتبر سورپرایز به وجود بیاره پیش از انتخابات میان دوره‌ای آمریکا رو دچار جنگ بکنه. من فکر نمی کنم که دونالد ترامپ به این سادگی ها دم به تله درگیری بده و اگر اوج درگیری نظامی رو بخوایم شاهدش باشیم، این تا بعد از انتخابات میان دوره‌ای از طرف آمریکایی ها اتفاق نخواهد افتاد. ممنونم از هر دوی شما آقایون. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو و جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو. یک مقام سازمان بهینه‌سازی انرژی میگه ایران با محدودیت واردات بنزین روبرو شده و امسال برداشت قابل توجهی هم از ذخایر انجام شده. یاسر میرزایی میگه روسیه به دلیل کمبود داخلی صادرات بنزین رو محدود کرده و این وضعیت دست کم در سال جاری میلادی ادامه داره. در ایران روزانه حدود 115 میلیون لیتر بنزین تولید میشه، اما مصرف به حدود 129 میلیون لیتر رسیده، یعنی روزانه حدود 14 میلیون لیتر کسری. این کمبود در هفته‌های اخیر در بعضی جایگاه‌های تهران و چند استان دیگه هم گزارش شده. معصومه طاهرخانی، تحلیلگر اقتصادی از لندن، به ما پیوسته. خانم طاهرخانی، این کمبود رو روی زمین هم داریم آرام آرام می‌بینیم از گزارش‌های میدانی که مردم دارن میفرستن. به نظر این موضوع کمبود بنزین داره تبدیل به یک بحران جدی میشه. به نظر میرسه که موضوع رو باید از زاویه دیگه‌ای نگاه بکنیم. دولت داره تمام اون سناریوی لازم برای افزایش قیمت رو میچینه. سناریوهایی که از صف‌های طولانی هست، از قیمت‌های عجیب و غریبی که آخریشو امروز رئیس جمهور گفت 130,000 تومان تموم شده قیمت بنزینه برای ما. از طرف دیگه با موضوع در واقع ترکیب متانول در
بنزین تولیدی پتروشیمیا و بعضاً پالایشگاه‌ها داره شنیده میشه. همه اینها رو که کنار هم بذاریم و اون مرثیه پرسوز و گدازی که دولتی‌ها دارن میخونن در مورد اینکه ما برای بنزین هیچ بودجه‌ای نه برای واردات داریم نه دیگه میتونیم یارانه بدیم، همه اینها بخشی از اون جریان روانیه که دولت داره میچینه که بیاد بنزین رو گرون بکنه در بدترین زمان و داره یک شوک میده به اقتصاد. در واقع میخواد با شوک درمانی مسئله رو حل بکنه. ولی سوال بزرگ اینجا اینه که آیا افزایش قیمت منجر به کاهش مصرف میشه که شما مدعی همچین حرفی هستین؟ این حرف رو خیلی جالب رئیس مرکز پژوهش‌های مجلس هم زده. ایشون خیلی عددهایی که میگه کاملا با اعداد دولت متفاوته. ایشون میگه که ما الان در همین شرایط هم میتونیم 130 میلیون لیتر بنزین تولید بکنیم و با مصرفی که 135 اون 5 میلیون رو راحت میتونیم با واردات و ذخایر جبران بکنیم و فقط یک نتیجه از مجموعه اینها میشه گرفت که دولت عزمش جزم برای افزایش قیمت بنزین و موضوع کسری صرفاً اون مانور رسانه‌ای ماجراست. به نظر میرسه که این نکاتی که بهش اشاره کردید در مورد اضافه کردن بعضی آلاینده‌های دیگر به بنزین تأثیر هم گذاشته روی بعضی از خودروها، یعنی بعضی خرابی‌ها رو داریم می‌بینیم، گزارش‌هایی داریم می‌بینیم که مشکلات فنی به وجود آورده در بعضی از خودروها. این موضوع قبلا هم بوده. ظاهراً یه استاندارد جهانی هم داره که تا 3% امکان اضافه کردن متانول به بنزین وجود داره برای اینکه بتونه به لحاظ حجمی اون رو بیشتر بکنه. اما اتفاقی که در ایران میفته، ما الان هیچ آنالیز رسمی نداریم از اینکه بنزینی که پالایشگاه و پتروشیمی تولید میکنن اینها با چه کیفیتی دارن به بازار عرضه میشن. از طرفی اون چیزی که ما الان داریم در آلودگی هوا میبینیم بخش عمدهش رو دارن زیر سر بنزینی که سالهای قبل توسط پتروشیمی ها تولید شده میدونن و در کنار همه این موضوعات هیچ راه حل عملیاتی برای این مسئله وجود نداره، در صورتی که بنزین در ایران یک زنجیره است که افزایش قیمت آخرین مرحله است و خود برنامه هفتم صراحتاً گفته که دولت برای حل ناترازی سوخت و انرژی باید بره سر وقت سیاست‌های غیر قیمتی، بره سر وقت آزادسازی، بره در مورد CNG کار بکنه، نیروگاه‌های خورشیدی، سوخت‌های جایگزین و انواع اقسام کارها. یعنی هیچ مجوزی برای افزایش قیمت، برای کاهش و زیاد کردن ذخیره و سهمیه مردم داده نشده. منتها دولت به استناد اون قانون هدفمندی یارانه ها که اونم کلی بند و تبصره داره صرفاً چسبیده به یک راه حل و اصلاً حاضر نیست نه قاچاق روزی 20 میلیون سوخت رو مدیریت کنه، نه آزادسازی برای واردات خودرو انجام بده، نه کاهش تعرفه انجام بده و از همه مهمتر به هیچ وجه به خودروسازای داخلی که میانگین مصرف سوخت خودروهای تازه صفرشون 2 برابر استاندارد جهانی، به اونا هیچ الزامی نمیده و همه این هزینه ها رو میخواد با یک صورت حساب بسیار بزرگ و سنگین برای مردم ایران جبران بکنه که متاسفانه به نظر میاد عزمش هم خیلی جزمه برای این موضوع. حتی الان اگر بخواد بازار کاملا آزاد و لزفر هم بکنه، با توجه به شرایط محاصره آمریکا به نظر نمیرسه که حتی دیگه بتونه نه سوخت نه خودرو به این راحتی ها وارد بکنه. با توجه به فرصت سوزیایی که طی این همه سال شد، از واردات ماشینای برقی بگیرید، هیبریدی بگیرید، ماشینایی که حتی دست دوم گفتن که با 5 سال کار کرد میتونن وارد بشن، شاید بتونن اون نیازی که سالانه تقریبا 500,000 دستگاه در ایران هست رو جواب بدن. با 80,000 تا واردات میخواستن 500,000 تا رو جواب بدن که همون هم اتفاق نیفتاد. الان تنها بخشی که امکان واردات داره به شدت محدود صرفاً بخش شمال کشور هست که میتونه یه سری واردات رو انجام بده. منتها با توجه به اون مافیای عجیب و غریبی که در زنجیره وارداتش وجود داره و از طرفی اون زنجیره توزیعی که سودهای 2 تا 3 برابر برای خودش تعریف کرده و همینطور اون منشأ ارزی که دائما داره روش مانور داده میشه، در شرایط فعلی به نظر نمیرسه که این موضوع خیلی شانسی داشته باشه. ولی در همین اوضاع معاصره که الان وجود داره، دولت میتونه با ماشینایی که الان در گمرک هست، با کم کردن عوارض اونها بتونه کمک بکنه که بخشی از اونها وارد کشور بشن و با فرض بر این که این جنگ مثلا قراره تا یه مدت 6 ماه تا 1 سال آینده ادامه پیدا بکنه،
بیاد یک سری از ظرفیت‌هایی رو در بنادر شمالی ایجاد بکنه یا در مسیرهای زمینی به ویژه ترکیه ایجاد کنه، بتونه یه بخش واردات از اون مسیر انجام بده، مسیری که اتفاقا مسیر واردات بنزین هم هست. منتها چون شفاف سازی وجود نداره، چون اون مافیا به شدت قدرتمنده، هم مافیای سوخت هم مافیای خودرو، اجازه همچین مانورایی به دولت نمیده و متاسفانه همه این هزینه‌ها برای مردم ایران شارژ شده. ممنونم از شما معصومه طاهرخانی، تحلیلگر اقتصادی از لندن. آمارهای تازه از سقوط شدید صادرات و فروش نفت ایران خبر میده. به گزارش کپلر، بارگیری نفت ایران در ماه جاری به فقط 287,000 بشکه رسیده، در حالی که در اسفند و فروردین امسال این مقدار روزانه حدود 2 میلیون بشکه بوده. همزمان حدود 83 میلیون بشکه نفت ایران روی آب قرار داره که نیمی از اون در محدوده محاصره دریایی آمریکا گرفتار شده. تخلیه نفت ایران در بنادر چین هم به کمتر از 550,000 بشکه در روز افت کرده و صادرات نفت کوره در ماه اوت از 220,000 بشکه به حدود 60,000 بشکه در روز رسیده. همایون فلکشاهی، کارشناس نفت و انرژی در مؤسسه کپلر از پاریس با ما. آقای فلکشاهی، به نظر میسه که دیگه تقریبا داریم به صفر میرسیم. چقدر ایران میتونه زیر چنین فشاری تحمل بکنه؟ درود بر شما و بینندگان محترمتون. ببینید درآمد نفت ایران به نظر من داره به تدریج به صفر میرسه. البته نمیشه گفت که یهویی به صفر میرسه، چون همونطور که شما بهش اشاره کردید هنوز یک میزان قابل توجه ایران نفت در اختیار داره در خارج محوطه محاصره و اگه حالا این سرعت تخلیه شدن این نفت در چین را نگاه کنیم، حدود میتونیم بگیم 4 ماه طول خواهد کشید تا اینکه این نفت تخلیه بشه در بنادر چینی. معمولا هم شرکت‌های چینی یه فرصت 1-2 ماهه دارن بعد از تخلیه شدن تا اینکه پول رو پرداخت کنن. بنابراین میتونیم بگیم که درآمد نفتی در حال حاضر ماهیانه میتونیم اینو حدود 1.5 میلیارد دلار برآورد کنیم که تا طی 4-5 ماه دیگه عملاً به صفر میرسه. اما کلا این نفتی که ایران، نفت شناوری که در اختیار داره و در خارج محوطه محاصره هست، میتونیم بگیم که میزان قابل توجهش پیش فروش شده. یعنی در حال حاضر نفت تازه‌ای، نفت جدیدی ایران برای فروش نداره، چون بارگیری هم که انجام میشه بهش اشاره کردید کمی کمتر از 300,000 بشکه در روز که میزان خیلی کمی هست. در اوایل جنگ مثلا ایران نزدیک به 2 میلیون بشکه در روز بارگیری میکرد و صادر میکرد. این بارگیری که در هفته اخیر داره انجام میشه توانایی عبور کردن از خط محاصره رو نداره. بنابراین بله میتونیم بگیم که این یک تایم بامبی، یک بمب زمانی در بالای سر جمهوری اسلامی وجود داره که این به این معناست که درآمد نفتی به صفر خواهد رسید در ماه‌های آینده اگه محاصره همینطور پیش بره و برداشته نشه از طرف آمریکا. تازه این بخشی که شما اشاره کردید به نفتکشایی هست که در آب‌های آزاد هستن. نیمی گمان میره که نیمی از این نفتکش‌ها در سمت غربی تنگه هرمز هستن و بنابراین تحت محاصره آمریکا که اصلا صادر کردن اونها هم عملا با این محاصره غیر ممکن هست. بله، البته آماری که بهش اشاره کردید فکر کنم یک اشتباهی شده. ما کلا آمار نفت شناور ایران رو که حساب می‌کنیم در کل به نظر ما به برآورد ما اینه که کمی بالاتر از 120 میلیون بشکه است. از این 120 میلیون بشکه همون 83 میلیون بشکه که بهش اشاره کردین این خارج محوطه محاصره قرار گرفته در حال حاضر که نصف این در شرق مالزی است، یعنی نزدیک به بنادر چینی. ولی اکثر این بشکه ها که خارج محوطه محاصره هستند به فروش رفتن، یعنی خریدار دارند، خریدار منتظر تخلیه هست. کلا خریدار چینی پالایشگاه خصوصی نسبتاً کوچیک هستند که به نام پالایشگاه غوری بهشون توی بازار نفت بهشون
ایران منسوب میشه چون پالایشگاه نسبتا کوچیکی هستن و اینا میتونیم بگیم که انگیزه خیلی زیادی در کوتاه مدت ندارن برای تخلیه شدن خیلی سریع این نفره. همین به نظر ما اگه محاصره همینطور ادامه پیدا کنه، اولا که درآمد نفتی ایران از لحاظ به طور ماهیانه کاهش پیدا میکنه چون نفت کمتری تخلیه میشه و از اون طرف هم میتونیم بگیم که تا 3-4 ماه دیگه 4-5 ماه دیگه حد اکثر این درآمد به صفر میرسه. اگه زمان قبل از محاصره نگاه کنیم یا حتی قبل از جنگ یا حتی اوایل جنگ، میزان تخلیه شدن نفت ایران در چین بالای 1,300,000 بشکه در روز بوده که این همونطور که بهش اشاره کردید به کمتر از 600,000 بشکه در روز افت کرده. اگر درست دریافت کرده باشم صحبت‌های شما رو، در واقع مثل خورشیدی که 7-8 دقیقه طول می‌کشد که از خاموش شدنش در غروب تا دیده شدنش در روی زمین، این نفت ایران هم عملاً تقریبا الان به صفر رسیده، منتها چون بخش قابل توجهی از اون در تراکنش‌های قبلی است یا هنوز در مسیر رسیدن به چین یا دریافت پول از سمت چینی‌ها هست، هنوز به طور کامل دردش در داخل ایران احساس نشده. دقیقا همینه. ببینیم معمولا یک لگ زمانی وجود داره، یک میتونیم بگیم معمولا 2-3 ماه هر کشوری شما که نفت صادر کنید، تا از موقعی که نفت رو بارگیری میکنید صادر میکنید تا موقعی که این پول مربوط به همین حجم نفت بهتون میرسه معمولا 2-3 ماه طول میکشه. برای همین هم ایران هم یکم طولانی تره چون به هر حال نفت تحریمیه و وقتی که از خلیج فارس معمولا یک معموله نفتی که بخواد بره به سمت شرق آسیا برسه معمولا حدودی 1 ماه میرسه، ولی برای نفت ایران یکم این زمان طولانی تره. از اون طرف هم زمان پول پرداخت پول هم طولانی تره. برای همین میتونیم بگیم یک زمان 4-5 ماهه مثل یک بمب زمانی در واقع میمونه بر سر ایران و جمهوری اسلامی. از اون طرف هم میتونیم که به این هم اشاره کنیم که محاصره جدید از محاصره اول خیلی سخت‌تر و جدی‌تر داره پیش میره. از لحاظ بارگیری هم خیلی بیشتر مؤثره. این دفعه مثلا میزان بارگیری رو که نگاه کنیم خیلی کمه، به ویژه در جزیره خارگ در ماه اوت در 3 هفته گذشته تنها ما 1 بارگیری مشاهده کردیم و خیلی از نفتکش‌ها همون دور و برای اطراف جزیره خارگ قرار گرفتن در حال حاضر. ولی چیزی که ما متوجه شدیم اینه که تا وقتی که میخوان سعی کنن بیان به سمت جزیره خارگ و بارگیری کنن، هشدار جدی بهشون فرستاده میشه از طریق نیرو دریایی آمریکا که بهشون میگه اگه شما ادامه بدید امکان این هست که ما شما رو هدف قرار بگیریم. وقتی که محاصره اول چند ماه پیش اعمال شده بود، هر 3 روز 1 بارگیری انجام میشد در جزیره خارگ و این نفتکش‌ها وقتی که بارگیری میکردن بعد میرفتن به سمت چابهار نزدیک خط محاصره تا موقعی که تفاهم نامه امضا شد همون روز اول دوم همشون از اون محاصره اول خارج شدن. ولی این دفعه اینطور نیست، یعنی انگار اینکه حتی حرکت نفتکش‌های خالی که ایران در اختیار داره در داخل محوطه محاصره خیلی سخت‌تر شده، خیلی میتونیم بگیم با ریسک‌های بیشتری مواجه هستن، چون ایران هنوز حدود یکم بیشتر از 20 نفتکش که معادل با 45 میلیون بشکه ذخیره سازی نفت در اختیار داره در داخل خلیج فارس، ولی اکثر اینا هنوز خالی موندن و بارگیری نکردن. ممنونم از شما. همایون فلکشاهی، کارشناس نفت و انرژی در مؤسسه کپلر از پاریس. تصاویر زنده داریم از سوئد، جایی که پلیس داره با خبرنگاران در مورد یک حمله اخیر صحبت میکنه. مقامات محلی اعلام کردن مرد مسلحی با شمشیر روز جمعه 2 پسر نوجوان و همینطور 1 نفر دیگر رو در یک دبیرستان سوئد به شدت زخمی کرده. 1 نفر هم بازداشت شده. این حادثه واکنش‌های گسترده‌ای رو در سوئد به همراه داشته. در مرکز سوئد دست کم 3 زخمی بر جا گذاشته. حال 2 نفر از اونها وخیمه. پلیس مهاجم رو بازداشت کرده. تصاویر زنده رو از ایستگاه پلیس می‌بینید، اما انگیزه این حمله هنوز مشخص نیست. همکارم مهران عباسیان جزئیات بیشتری از سوئد برامون فرستاده. روز جمعه در شهر فگشتا در مرکز سوئد 1 حمله با شمشیر به 1 دبیرستان چند زخمی بر جای گذاشته.
ماجرا کمی بعد از ساعت 2 بعد از ظهر شروع شد، زمانی که یک فرد مسلح با شمشیر وارد دبیرستان برینل شد و به چند نفر حمله کرد. مقام‌های درمانی منطقه میگن دست کم 3 نفر زخمی شدن که حال 2 نفر از اونها وخیم گزارش شده. هنوز وضعیت نفر سوم به طور دقیق مشخص نیست. پلیس خیلی زود خودش رو به محل حادثه رسونده و مهاجم رو بازداشت کرده. روزنامه سوئدی آفتونبلادت هم گزارش داده که فرد مهاجم که ظاهراً یک قمه در دست داشته با شلیک پلیس از ناحیه پا زخمی شده، هرچند جزئیات این بخش هنوز از سوی پلیس به طور رسمی اعلام نشده. همزمان چند مدرسه دیگه در منطقه هم برای احتیاط قرنطینه شدن و عملیات پلیس و نیروهای امدادی در محل برای چند ساعت ادامه داشته. اولف کریسترسون نخست وزیر سوئد این حمله رو حادثه جدی توصیف کرده و گفته هنوز مشخص نیست چه انگیزه‌ای پشت این حمله بوده. مدرسه برینل حدود 450 دانش آموز داره و این حادثه درست مدتی کوتاه بعد از پایان تعطیلات تابستانی و بازگشت دانش آموزان به مدرسه اتفاق افتاده. پلیس سوئد هم میگه تحقیقات درباره انگیزه مهاجم و جزئیات این حمله همچنان ادامه داره. شورای امنیت سازمان ملل ساعتی پیش دومین رأیگیری غیررسمی برای انتخاب دبیر کل بعدی این سازمان رو پشت درهای بسته برگزار کرد. رئیس دوره‌ای شورای امنیت بدون اعلام جزئیات نتایج برگزاری این دور از رأیگیری رو تایید کرد. با این حال گزارش‌های منتشر شده از نتایج غیررسمی حاکیه که کارولین رودریگز برکت از گویان در این دور پیشتاز شده و ربکا گرینسپن از کاستاریکا که در دور نخست در صدر قرار داشت به جایگاه دوم رفته. 8 نامزد در حال حاضر برای جانشینی آنتونیو گوترش رقابت می‌کنند. مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک به ما پیوسته. مریم، بیشتر بگو در مورد آنچه که در جریان اون هم در آستانه مجمع عمومی سازمان ملل. خب فرداد، این دومین استراپول یا رأیگیری غیرعلنی بود که امروز در شورای امنیت سازمان ملل به طور محرمانه انجام شد و هدفش سنجش میزان حمایت 15 عضو شورای امنیت از 8 نامزد این رقابت بود. نتایج رسمی این رأیگیری منتشر نمیشه، ولی رئیس دوره شورا که دانمارک به ما خبرنگاران گفت که قرار هست که جزئیات این رأیگیری غیرعلنی به مجمع عمومی سازمان ملل ارجاع بشه و قرار هست که تا لحظات آخر هم تا زمانی که در واقع این روند به پایان میرسه جزئیات آرا محرمانه باقی بمونه. ولی ما با بعضی از سفرا و دیپلمات ها اینجا صحبت کردیم. به نظر میرسه که خانم رودریگز کارولین رودریگز برکت از گویان در صدر قرار گرفته و از خانم ربکا گرینسپن پیشی گرفته و در حال حاضر به نظر میرسه که 2 زن پیشتاز هستن که فرداد اگر این اتفاق بیفته و تا لحظه آخر بتونن زنانی که نامزد هستن در صدر باقی بمونن و با وتوی 5 عضو دائم یعنی چین، فرانسه، روسیه، بریتانیا، ایالات متحده آمریکا روبرو نشن، اون زمان و ایالات متحده آمریکا تا اون زمان در واقع احتمال این میره که برای اولین بار سازمان ملل متحد در تاریخ خودش بتونه یک دبیر کل زن داشته باشه. در نخستین رأیگیری غیر رسمی ما همونطور که گفتیم ربکا گرینسپن از کاستاریکا پیشتاز بود و حالا یکی از پرسش‌های مهم اینه که آیا در واقع میتونن خانم برکت و گرینسپن در صدر باقی بمونن و یا امکان داره که آقای رافائل گروسی که یکی از پیشتازان دیگه هست و چهره آشنا برای ایران در واقع رئیس آژانس بین‌المللی انرژی اتمی اون زمان تا زمان انتخابات در مجمع عمومی بتونه رأی اعضای شورای امنیت رو به دست بیاره. اعضای شورای امنیت با اعلام تشویق یا عدم تشویق یا بدون نظر میزان حمایت خودشون رو از هر نامزد طی همین رأیگیری‌های غیر علنی مشخص میکنن و با تکرار همین روند به تدریج نامزدهای دارای شانس بیشتر مشخص میشن. اهمیت این رأیگیری‌ها هم فرداد به نقش تعیین کننده شورای امنیت در انتخاب دبیر کل برمیگرده. دبیر کل در نهایت توسط مجمع عمومی منصوب میشه، اما نامزد باید ابتدا توسط شورای امنیت توصیه بشه و از سوی اعضای دائم پذیرفته بشه و اون زمان خواهد بود که به مجمع عمومی ارجاع داده میشه و اونجا رأیگیری نهایی انجام میشه.
ممنونم از تو مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.